درود بر شما که از تهران تا واشنگتن به تماشای افق نشستید. سیامک دهخانپور هستم. در سه‌شنبه دوم دی ماه 23 دسامبر نگاهی داریم به پوتین و اردوغان، متحدین ناخواسته. پیشتر در خصوص قدرت ولادیمیر پوتین و اینکه استاد شطرنج سیاسی است، داستان‌ها تعریف می‌شد که چگونه دیگران را بازی می‌دهد. امروز او شاهد سقوط فروپاشی واحد پول ملی کشورش است، یک بحران اقتصادی که پیامدهای بزرگ اقتصادی خواهد داشت. وضعیت کنونی روسیه نشانگر آن نیست که ولادیمیر پوتین توانسته باشد غرب و دیگران را بازی بدهد. این بخشی از سخنان رئیس جمهوری آمریکا در گفتگو با شبکه CNN است. به دنبال بحران اوکراین و الحاق کریمه به روسیه، آمریکا و اتحادیه اروپا تحریم‌های علیه روسیه اعمال کردند که همزمان با کاهش بهای نفت در بازارهای جهانی باعث شده است تا روبل، پول رسمی روسیه، طی ماه‌های اخیر به شکلی کم سابقه ارزش خود را از دست بدهد. در شرایطی که اروپا بیش از پیش از روسیه دور می‌شود، ترکیه، کشور عضو ناتو که خواستار عضویت در اتحادیه اروپا است، برخلاف غرب سطح روابط خود را با روسیه به ویژه در حوزه انرژی‌های فسیلی و انرژی هسته‌ای افزایش می‌دهد. از نزدیک شدن بیشتر آنکارا و مسکو کدام یک بیشتر نفع می‌برند؟ این رابطه به سود کدام قدرت منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای است؟ در فیسبوک افق از شما پرسیدیم آیا اردوغان پوتین را از بحران اقتصادی نجات خواهد داد؟ همطور که می‌بینید اکثریت کاربران فیسبوک و افق گزینه خیر رو انتخاب کردن، اعتقاد ندارن که ترکیه و دولت آقای اردوغان چنین توانی رو داشته باشه که بتونه روسیه رو، دولت پوتین رو از وضعیت فعلی خارج بکنه. کماکان میتونید به فیسبوک و افق برید و در این نظرسنجی و بحث امروز شرکت کنید. از طریق گوگل پلاس و توییتر هم با ما در تماس باشید. برای دریافت فایل صوتی برنامه به فیسبوک افق مراجعه کنید. اما نگاه بیاندازیم در هفت پرده به روسیه و ترکیه از سفر پوتین به آنکارا. افزایش حجم تجارت روسیه و ترکیه به 100 میلیارد دلار طی سالهای آتی و امضای 8 توافقنامه در سفر ولادیمیر پوتین به آنکارا. شرکت گازپروم و شرکت بوتاش درباره ساخت دومین خط لوله گاز روسیه به ترکیه زیر دریای سیاه توافق کردند. پلیس و نیروهای امنیتی ترکیه با حمله به دفتر روزنامه زمان و شبکه تلویزیونی سامانیولو تعدادی از روزنامه نگاران و کارکنان این دو رسانه را دستگیر کردند. ادعا می شود این افراد نزدیک به فتح‌الله گولن، رهبر یک نهضت اسلامگرای مخالف اردوغان، در پی براندازی دولت بودند. فدریکا موگرینی، مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا، در بیانیه ای با اشاره به سفر چند روز پیش خود به ترکیه تاکید کرد که عملیات نیروهای امنیتی ترکیه برخلاف ارزش‌های اروپایی و معیارهایی است که ترکیه بر اساس آنها تلاش می‌کند به اتحادیه بپیوندد. رجب طیب اردوغان، رئیس جمهوری ترکیه: آنها فریاد آزادی رسانه ها سر می دهند، اما این اقدام به آنها ربطی ندارد. ما نگران گفته های اتحادیه اروپا نیستیم. چه بخواهند ما را به عنوان عضو بپذیرند و یا نپذیرند برای ما مهم نیست. لطفاً وجدانتان را برای خودتان نگه دارید. سقوط 50% ارزش روبل روسیه در برابر دلار آمریکا و طلا با وجود افزایش چشمگیر بهره توسط بانک مرکزی روسیه. احمد داوودوغلو، نخست وزیر ترکیه، میگوید بحران روسیه تأثیر منفی بر اقتصاد ترکیه نمیگذارد. با تمجید از همتای ترکش اردوغان به عنوان رهبری قوی و سرسخت که مرعوب فشارهای اروپا نمی شود، درباره درخواست غرب از آنکارا برای پیوستن به تحریم ها علیه مسکو گفت روسیه و ترکیه منافع مشترک بسیاری دارند و عزم خود را برای توسعه همکاری ها جزم کرده.
دستگیری 10 تن از معلمان ترکیه در آنکارا در تجمعی در اعتراض به دخالت حزب عدالت و توسعه در جهت تضعیف نظام سکولار ترکیه. ماموران پلیس برای متفرق کردن معترضان از ماشین‌های آبپاش فشار قوی و اسپری فلفل استفاده کردند. بیننده افق از صدای آمریکا هستید. مهمان های امشب افق آقای دکتر رجب سفروف، مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در مسکو، آقای دکتر عباس قره‌آقاجی، استاد دانشگاه گریسون ترکیه، و آقای عارف کسکین، کارشناس مرکز مطالعات استراتژیک در آنکارا. به همه شما درود میگیم، به افق خوش آمدید. آقای کسکین، چه فاکتورهایی ترکیه رو به روسیه در این روزها و در این ماهای گذشته نزدیک کرده و روسیه و ترکیه رو به سوی همدیگه سوق داده؟ ببینید آیه دهکانپور، نظر من اینه که این نزدیکی بیشتر یه مانور تاکتیکی از سوی ترکیه است و نظر من بر اینه که این نزدیکی نمیتونه تبدیل به یه اتحاد عمیق و یه اتحادی که بتونه دوام داشته باشه نمیشه. و من اینو یه عمل محدود و تاکتیکی در زمان مشخص میدونم که چرا ترکیه این کار رو انجام میده. ببینید، از طرفی الان روابط ترکیه با غرب خوب نیست، انتقاداتی از طرف آمریکا، از طرف اروپا نسبت به وضعیت حقوق بشر در ترکیه وجود داره، انتقاداتی در زمینه سیاست خارجی ترکیه وجود داره و ترکیه از این انتقادات ناراحت، این انتقادات رو قبول نمیکنه. این یه میتونه یه عملی باشه که بتونه دست بالایی برای ترکیه، این فضا رو برای ترکیه ایجاد کنه. از طرفی بحران کریمه، بحران اوکراین یه فرصت تاریخی دیگری برای ترکیه ایجاد کرد. این فرصت چیه؟ ببینید، ترکیه از سالهای قبل خودشو به عنوان مرکز انرژی منطقه، به عنوان یه خط اصلی انتقال انرژی به اروپا، این رویایو داشته. ترکیه دو رقیب اساسی در این منطقه داره در رابطه این مسئله، یکی ایران و دومی روسیه. روسیه این اجازه رو به ترکیه نمیداد. خودش مثلا جریان خط جنوبی که از روی دریای سیاه به بلغارستان بود و خطوط دیگر یه رقیبی بود برای ترکیه. و این بحران اوکراین پوتین رو به یه چیزی وادار کرد، میخواست از اروپایی‌ها انتقام بگیره، به این خاطر جریان جنوب رو چیکار کرد؟ کنسل کرد، اونو ابطال کرد و گفت که من این جریان ترکی رو ایجاد میکنم، یه خط ترکی رو ایجاد میکنم که گاز رو از روی دریای سیاه به ترکیه و از اونجا هم به یونان منتقل بشه. این یه فرصت تاریخی برای ترکیه است. اگر بتونه این عمل شکل بگیره، ترکیه تبدیل میشه به عنوان یکی از مراکز انرژی. یعنی بحرانی که ما بین روسیه و غرب ایجاد شده، این فضا رو برای ترکیه ایجاد کرده. اعتقاد دارید که روسیه این کار خواهد کرد، این خط رو به راه خواهد انداخت، یا روسیه هم داره استفاده تاکتیکی میکنه اصطلاحا از این موقعیت؟ نه، این احتمال داره که روسیه هم بلوف بزنه، یعنی این احتمال وجود داره، اما در عمل این چیزی که داره اتفاق میفته. از طرفی موضوعی که وجود داره ترکیه رو به این را وادار میکنه، نزدیک شدن ایران با غربه. ببینید، قبلا در ترکیه دیدگاه وجود داشت، یعنی نزدیک شدن ایران به غرب رو برای ترکیه میگفتن که این برای ترکیه خیلی خوبه، اما نزدیک یک ساله که این فضا در ترکیه عوض شده.
خیلی از تحلیلگران، حتی خیلی از مسئولین بر این باورن که نزدیکی ایران غرب میتونه به ضرر ترکیه باشه، خصوصا در زمینه مسائل خاورمیانه، حتی در زمینه مسائل آسیای مرکزی و قفقاز. ولی اینم نظر منه که در این حمله ترکیه این موضوع هم وجود داره، یعنی نزدیک غرب و ایران. و از طرفی ترکیه در سیاست خارجیش نسبت به مسائل منطقه‌ای دچار مشکل شده، اینو ما میدونیم، هم در زمینه سوریه، هم در زمینه مصر، هم در زمینه اسرائیل که با اینا روابطی نداره. حتی ما این نزدیکا ما دیدیم که قطر هم که جز متحدین ترکیه بود، اون قطر هم با مصر روابط خوبش رو ایجاد کرد. و این ترکیه در زمینه سیاست خاورمیانه ترکیه مشخصه که به نتیجه خاصی نرسیده. به ترکیه با ایجاد روابط خوب با روسیه میخواد یه فضای جدیدی در سیاست خارجیش ایجاد کنه. و از طرفی موضوع دیگر هم وجود داره، اینه که روسیه به عنوان شریک اقتصادی برای ترکیه است، دومین شریک اقتصادی ترکیه است. الان ترکیه از نظر اقتصادی درسته که رشد نزدیک 6% داره، اما وضعیت اقتصادیش خوبی نداره، به خصوص ما اینو میبینیم که روابطی که با خاورمیانه داره این میتونه مشکل اقتصادی برای ترکیه ایجاد کنه. بله. و این فضایی که ما بین بحرانی که ایجاد شده ما بین روسیه و اروپا، ترکیه میتونه خودشو به عنوان یکی از جانشین معرفی کنه در زمینه تامین مایحتاج اصلی روسیه. در موقع این اتفاق صحبت میکنیم که آیا واقعا ترکیه چون این توانی رو داره و بازار روسیه خواهان کالاهای ترکیه هستن و بالعکس تو روسیه چه چیزی برای ترکیه داره. در مورد این صحبت خواهیم کرد. آقای کسکین با ما باشید. آقای برقاجی خوش آمدید به برنامه. شنیدید تحلیل آقای کسکین رو، چقدر موافقید؟ گفتن مانور تاکتیکی است که ترکیه داره انجام میده در تماس با روسیه و دلایلی رو هم آوردن، بحث نزدیکی ایران به غرب رو مطرح کردن، تلاش برای اینکه ترکیه به اصطلاح یک هاب بشه برای انتقال انرژی و اینکه ناکامی‌های متعدد سیاست خارجی، به نظر شما اینها دلایلی بوده که ترکیه رو به سمت روسیه سوق داده؟ شنوندگان عزیز برنامه افق و خدمت تمام شرکت کنندگان در محفل امشب، البته با برخی از گفته‌های آقای کسکین موافق هستم، با برخی موافق نیستم. اولا در مورد این که در مورد مصر از آخرین جملات ایشون شروع کنم، سفر اخیر امیر قطر رو به ترکیه من به فال نیک میگیرم از لحاظ روابط، ترمیم روابط مصر و ترکیه، زیرا میدونیم مصر و قطر روابط خیلی خوبی دارن و میدونیم که در مسائل اقتصادی الان قطر و عربستان سعودی به دولت عبدالفتاح سیسی خیلی کمک مالی زیادی میکنند. به این خاطر من مطمئن هستم امیر قطر رابطی خواهد بود بین ترکیه و مصر، چه الان روابطشون به شدت سرد شده است. البته اینو باید گفت چه خرداد ماه امسال، یعنی تابستان امسال در ترکیه انتخابات عمومی مجلس انجام خواهد شد. به این خاطر از الان ممکنه بعضی نرمش ها و تغییراتی در سیاست خارجی ترکیه به وجود بیاد، ولی اینها به افکار عمومی درز نکنه، چون که حدود چند سال اخیر سیاست خود ترکیه چه رو زیربناییش رو گذاشتن و روش اقداماتی کردند، نمیتونن در یک ساحه انتخاباتی بگن که ما از این مسئله یه چند تغییراتی دادیم. به خاطر به احتمال قوی بعد از انتخابات خرداد ما شاهد تحولاتی در مسئله مصر خواهیم بود. از طرف دیگر مسئله مصر هم، مسئله سوریه هم خب مشکل زیادی در مورد سیاست خارجی ترکیه به وجود آورده، ولی از اون نکته میشه اینجوری حساب کرد که
ما میدونیم که اکثر مخالفینی که به اصطلاح ارتش آزاد ترکیه رو تشکیل میدن، ارتش آزاد سوریه رو تشکیل میدن، اینها بیشتر از مهندسین انرژی و تحصیل کردگان غرب هستند و از این زنج فرسایشی اونها هم دیگه نتیجه نمیتونن بگیرن. به این خاطر در آینده از سران ارتش به اصطلاح آزاد سوریه و روابطی که اونها با مسکو دارند انجام میدن و نیز ترکیه میشه برای آینده مسئله اختلافات بین ترکیه و سوریه هم یک معادله مثبتی انجام داد. در مورد اینکه تاکتیکی هست یا نیست، اینو باید گفت که الان حدود 50 ساله ترکیه پشت در اتحادیه اروپا منتظر نگه داشته شده و هیچ امیدی نیست که در آینده نزدیک بتونه این درها باز بشه. به این خاطر ترکیه هم مثل دیگر کشورهای در حال رشد در جهت اینکه تنوعی در سیاست خارجیش به وجود بیاره اقداماتی میکنه. از طرف دیگه الان هم دولت روسیه به جهت الحاق شبه جزیره کریمه و نیز مسائل اوکراین از طرف غرب به شدت مورد تهدید، حتی مورد تحریم قرار گرفته است و این دو تو کشور بزرگ منطقه یعنی روسیه و ترکیه در شرایط خیلی موافقی هستند که با هم دیگه از لحاظ اقتصادی و سیاسی روابطشون رو بهتر کنند. اینو نمیشه گفت چه دوستی و دشمنی ملت‌ها در تاریخ همیشه ابدی باشه. به ویژه اینو باید قبول کرد، ترکیه دنبال ساخت نیروگاه هسته‌ای بود، غرب اینو انجام نداد، سالها ترکیه اجازه ندادن نیروگاه هسته‌ای داشته باشه، در حالی که ما میدونیم الان روسیه با این وضعیت اقتصادیش حدود 20 میلیارد دلار می‌خواد سرمایه گذاری کنه در ترکیه به خاطر همون نیروگاه هسته‌ای آکوی در دریای مدیترانه، چه اجه به اون به فعالیت بگیره برسه حدود 7-8% انرژی ترکیه رو تخلیه کرد. از طرف دیگه آقای قراغاجی، نکته که عذر میخوام صحبتتون قطع میکنم، فرقتون یادتون نره. ببینید، برای من خیلی سوال هست اینکه ترکیه طبیعتاً سابقه همکاری هسته‌ای روسیه با ایران که جلوی چشمش بوده تقریبا در طول حدود 20 سال گذشته و تلاشایی که برای اندازی راکتور بوشهر و هنوزم خبر میدونیم که وضعیت چگونه هست، نیاز به توضیح نیست. چطور ممکنه که ترکیه در این شرایط باز تصمیم بگیره که با روسیه وارد همکاری بشه برای ساخت نیروگاه در شرایطی که وضعیت ایران رو میبینه؟ شرایط ایران و ترکیه فرق میکنه. میدونین مسئله عزیزان ناشی میشه که ایران طرز 30 سال گذشته از طرف غرب به شدت تحریم شده و شاید اینو بتوان گفت که اگه تحریم های غرب نبود این نیروگاه بوشهر خیلی وقت پیش به مرحله تولید و تولید انرژی رسیده بود. بعد ترکیه الان از طرف غرب مورد تحریم قرار نگرفته، این از یک طرف اینو باید کن. از طرف دیگه ما میدونیم که غرب تا به حال تمایلی به ایجاد انرژی هسته‌ای در ترکیه انجام نداده. قراغاجی شما میدونید بهتر از من که نیروگاه بوشهر جزء تحریم ها نیست، اینو الان سالهاست مشخص کردن، نه آمریکا نه هیچ کشوری با راه اندازی نیروگاه بوشهر مشکل نداره. با اون بخشی که مشکل دارن بحث غنی سازی است و فعالیت هایی که در راکتور آب سنگین عراق مطرح میشه. نیروگاه بوشهر سال هاست که هیچ موقع بحث تحریم اینا درش نبوده. حالا اگه تاثیرات غیر مستقیم ممکنه تحریم داشته باشن بحث دیگه. مسئله پسیکولوژیکه. یعنی روسیه هم بالاخره با غرب که تا به حال قبل از این مسئله اوکراین با غرب روابط نسبتا میشه گفت معمولی داشتند، این مسئله پسیکولوژیکی که نمیخواست روسیه در مقابل غرب به ایران این کمکی هم چه میخوام بگیم که یعنی نمیخواست با غرب روابطش نسبت به خاطر ایران خراب بکنه، این مسئله پسیکولوژیک بود. من نگفتم تحریم ها به اون شکل چیزش، ولی از طرف دیگه ما میدونیم که از ترکیه اگه نگاه کنیم گفتیم مسئله هستی هستش، مسئله میدونیم که الان حدود 60% انرژی ترکیه از طرف روسیه تقابل میشه اون میاد. از طرف دیگه هر سال حدود 3-4 میلیون توریست روسی میان، حتی شهر آنتالیا الان یه شهریه که میشه گفت تمام روس‌ها به شاید در دنیا راحت ترین شهر هستن چون زندگی میکنن، خونه میخرن. یعنی اینقدر ما میتونیم فاکتورها رو روی هم بگذاریم که روابط بین ترکیه و روسیه رو مخصوصا
دو لیدر کاریزماتیک ما، یکی پوتین یکی رجب طیب اردوغان، که در بعض مواقع ما بینیم که رویکرد سردی هم با غرب دارن. به خاطر این روابط این دو کشور مخصوصا با این دو لیدر که الان حدود 5 سال آینده هم اینها در رأس قدرت خواهند بود، به نظر من زیاد هم تاکتیکی نیست، میتوان روش حساب کرد، مخصوصا با بیاناتی که آقای پوتین در ترکیه کردند در مورد اینکه انرژی روسیه، گاز ترکیه، گاز روسیه از طریق دریای زیر دریای سیاه به ترکیه بیاد و از ترکیه پخش بشه، میتونم اینو بگیم که واقعا نمیشه اینقدر هم تاکتیکی حساب کرد، برای آینده میتونن زیربنایی خیلی قوی داشته باشه. پس شما اعتقاد دارین که این همکاری استراتژیک هست و هر دو طرف هم ریشه بهش نگاه میکنه. آقای کسکین نکته جی اینو میتونیم اینجوری بگیم که میدونین در ترکیه پان ترکیستا و کسانی که زیاد افغان ناسیونالیستی دارند خیلی انتظار داشتن که ترکیه در مقابل اون 13 شبه جزیره کریمه که تاتار هستند به روسیه خیلی اعتراض بکنه و ما دیدیم نکرد. در عمل نه تنها اصلا با غرب در مورد تحریم روسیه اقدامی انجام نداد، در اون مورد هم خیلی کم با صدای خیلی کمی اعتراضاتش قبول چیز کرد، اعلان کرد و این نشون میده چه دولت ترکیه هم زیاد هم با الحاق کریمه چه به تزریق به روسیه چیز مخالف نیستش. این خودش برای من مهمترین مسئله هستش چه اگه یک دولتی ناسیونالیست در ترکیه سرکار بود، به احتمال قوی خیلی زیاد بیش از این داد و فریاد راه میاندن. آقای کسکین شنیدید صحبت آقای قراغاجی رو؟ چقدر حالا اگر بحثی دارید در مورد این که ایشون گفتن استراتژیک هست، تاکتیکی نیست اونطور که شما توصیف کردید، چقدر از این حرکت اشاره کردن به روابط دو جانبه شخصی پوتین و اردوغان، وجوه اشتراک این دو رهبر به نظر شما چقدر فاکتور هست که این دو کشور رو بیش از پیش به هم نزدیک میکنه، فارغ از این که ممکنه تاکتیکی باشه یا استراتژیک باشه؟ هر شک هر دو ممکنه همدیگر رو مورد نقد قرار ندن در حوزه حقوق بشر و مشکلات داخلی که هر دو کشور دارن. احتمالاً آقای اردوغان در ارتباط با غرب با این چالش‌ها روبرو هست. همین اخیراً شنیدیم در گزارش ابتدای برنامه هم که واکنش‌هایی که اتحادیه اروپا نشان میده یا آمریکا نشان میده نسبت به دستگیری‌های روزنامه‌نگاران یا معلمان یا اعتراضاتی که انجام میشه. به نظر میاد که خب آقای اردوغان نباید مشکلی داشته باشه برای چرخش به شرق و اونها زیاد نگران این مباحث نیستن. ببینید آیه دهکانپور، با اجازتون من یک کمی مفصل میخوام این موضوع رو توضیح بدم. ببینید یه نگرش، یه دیدگاه اوراسیایی، یعنی نزدیک شدن به اوراسیا و یا جایگزینی، جستجوی جایگزینی برای غرب و یا برای اتحادیه اروپا تو ترکیه وجود داره، اما این تمایل زیاد قوی نیست، خصوصا در دستگاه دولتی ترکیه این تفکر زیاد ریشه نداره. و حتی نظر من اینه که این تمایل، حتی اردوغان هم این تمایل داشته باشه که بخواد برای غرب یه جایگزینی مثلا روسیه رو ایجاد کنه، نظر من اینه که نمیتونه. این توانایی رو آقای کسکین چرا پس وعده میدن که به 100 میلیارد دلار برسونن روابط تجاری رو؟ چرا قرارداد هسته‌ای تنظیم میکنن؟ چرا خط دوم لوله گاز رو بحثش مطرح میکنن؟ اینا همش شعاره به نظر شما؟ نه ببینید، ترکیه و روسیه به روابط خوب احتیاج دارن، به روابط خوب اقتصادی و انرژی و یا حتی به روابط خوب سیاسی احتیاج دارن، اما این روابط خوب سیاسی به معنای اتحاد و یا به معنای نزدیکی ترکیه به سوی شرق نباید اینجوری تعریف کنیم. این دو موضوع متفاوتیه. یعنی این درسته که ترکیه میخواد با روسیه روابط خوبی داشته باشه، اما روابط خوب داشتن به معنای جستجو برای جایگزینی برای غرب نیست. و حتی این جستجو هم، این تفکر هم داشته باشه، نظر من که نمیتونه به نتیجه برسه. چرا نمیتونه به نتیجه برسه؟ ببینید آقای دهکانپور، ترکیه، جمهوریت ترکیه از بعد به تأسیسش رو به غربه و خودشو داخل غرب تعریف میکنه، در رابطه با ارزش فرهنگ غربی تعریف میکنه و از بعد به تاسیس از 1923 تا حالا تمامی نهادهای
نظامی، سیاسی، اقتصادی ترکیه در رابطه با غرب شکل گرفته. با غرب روابط دیرینی و عمیقی وجود داره. یعنی و این سیاست رو به غرب، سیاستی که در تمامی نهادهای سیاسی اجتماعی ترکیه نفوذ کرده، شما نمیتونید یک شبه همه اینا رو عوض کنید و تغییر بدید. این تغییر میتونه یه بحران روانی، یه بحران فرهنگی و حتی یه بحران سیاسی و اقتصادی در ترکیه ایجاد کنه که اردوغان هم نمیتونه جلوی اینو بگیره. آقای کسکین، ببینید، یه نکته میخوام اگه بشه خیلی کوتاه اشاره کنید، چون میخوام بحث رو با آقای سفروف دنبال کنیم، بعد برمیگردیم به شما حتما. افکار عمومی ترکیه نسبت به این همکاری هسته‌ای بین روسیه و ترکیه چه واکنش نشون دادن؟ خیلی کوتاه بفرمایید. افکار عمومی ترکیه زیاد با نزدیکی روسیه و ترکیه بد نیستن، اینو خوب قبول میکنن. اما موضوع این وجود داره که این سیاست خارجی در ترکیه توسط افکار عمومی شکل نمیگیره. نخبگان ترکیه نظر منه که روسیه رو خوب میشناسن و تجربه ایران هم به دقت زیر نظر دارن و اینو میدونن که، یعنی شما اگر تاریخ ترکیه رو، تاریخ تمام جریانات ترکیه رو شما تحلیل کنید، نظر منه که یه بدبینی و یه شبهه عمیق نسبت به روسیه وجود داره. اینو در بسیاری از نخبگان ترکیه ما میبینیم. این نهادینه شده در حتی نظر من که دستگاه بروکراسی و اداریه ترکیه و مسائل دیگه هم وجود داره که این اجازه رو نمیده که ترکیه مثلا سیاست روبه شرق رو ایجاد کنه. ترکیه عضو ناتوست. شما آیا این عضو ناتو بودن که به نظر من مهمترین عنصر اصلی که این اجازه رو به ترکیه میده؟ یعنی شما ببینید خود فضای اقتصادی ترکیه، قدرت سیاسی ترکیه هم در منطقه هم در جهان به خاطر روابط خوبش با غربه. از طرف دیگه این موضوع هم وجود داره، آیا روسیه میتونه جایگزینی برای اروپا باشه؟ آیا روسیه این توانایی رو داره که بتونه جایگزین غرب باشه؟ روسیه این توانایی اقتصادی رو داره؟ روسیه این توانایی ایدئولوژیک و ارزشی رو داره؟ الان ما روسیه در زمان قرن 20 قرن روسیه بود، اینو قبول میکنم، اما اون موقع یه ایدئولوژی به نام مارکسیسم بود. روسیه با بر اساس این ایدئولوژی مارکسیستی تونست مهر خودشو، امضای خودشو بر قرن 20 بزنه. الان روسیه سمبل چه ارزشیه؟ چه ارزشی رو روسیه الان در دنیا نمایندگی میکنه؟ با چه ارزشی، با چه ایدئولوژی میخواد ترکیه رو در کنار خودش نگهداره؟ ترکیه و روسیه رو چه ارزشی به هم میتونه نزدیک کنه؟ این سوالات اساسی که باید جواب بده بشه. حتما حتما. اتفاقا همین رو از آقای سفروف میپرسیم. آقای سفروف از مسکو با ما هستن، با کمی تاخیر به ما پیوستن. آقای سفروف خوش آمدید به برنامه. شنیدید، فکر میکنم این دقایق آخری صحبت‌های آقای کسکین رو، نمیدونم صحبت‌های آقای قراقاجی رو شنیدید. بشه فضای کلی بحث این هست که آقای کسکین اعتقاد دارن که این اون چه که ما امروز از نزدیکی روابط ترکیه و روسیه شاهد هستیم، آقای کسکین اعتقاد دارن این مانور تاکتیکی از سوی ترکیه است، آقای قراقاجی اعتقاد دارن که نه، این یک نزدیکی استراتژیک هست که دو کشور به هم نیاز دارن. روسیه از ترکیه به نظر شما چه میخواد؟ هم اشاره کردن سوابق دو کشور رو، هم وقتی نگاه میکنیم از اواخر قرن 19 جنگ‌های متعددی که ترک‌ها و روس‌ها داشتن، حتی در بالکان و قفقاز در دورهای مختلف، اینها در خاطره احتمالاً جمعی مردم ترکیه هستش. روسیه به نظر شما امروز به دنبال چه هستش از نزدیک شدن به ترکیه؟ آقای سفروف، جناب آقای دهخانپور و بینندگان محترم برنامه افق، من قبل از همه معذرت میخوام، این ترافیک وحشتناک مسکو اجازه نداد که من به سر وقت به استودیوی شما برسم. خواهش میکنم. در رابطه با صحبت دوستان باید بگم که اولا بنده مطمئن نیستم که این پروژه عملی میشه، چون که به نظر بنده و خیلی کارشناسای دیگری
ارشد روسیه به این فکر هستند که روسیه یک مانور سیاسی را انجام داد و در مقابله یا در روبرویی با اروپا این پیشنهاد را همچون پیشنهاد الترناتیف به خاطر فشار به اروپا و غرب این پیشنهاد را داد. اگر به اصل واقعی نگاه بکنیم، پیشنهاد جناب آقای پوتین از چند لحاظ منطقی نیست. ببینید، اگر این الگو را به دست ترکیه روسیه بدهه، واقعا خودش به این طلای ترکیه یا که به این توری ترکیه مبتلا میشه و گرفتار میشه و خودش بستگی پیدا میکنه از درخواست و خواهش و از سیاست های ترکیه. اصلا مهم اینه که اشتباه اول اینه که قرار است که با پول روسیه این خط لوله گاز ساخته بشه که این چندین میلیارد دلار رو طلب میکنه. این یک. دوم، تنها قسمت زمینی ترکیه را میخواد ترکیه بسازه و تمام گاز را بعد خودش باید بفروشه به اروپا و کشورهای دیگه. به نظر بنده ترکیه الان از این میخواد استفاده بکنه، چون که وقتی که دسترسی به گاز روسیه پیدا کرد، در اون وقت یک مکانیزم خیلی محکم دست ترکیه پیدا میشه که تا امروز، ببینید، تا امروز اتحاد اروپا، کشورهای اروپا دارن به ترکیه فشار می آورن و ترکیه داره دمی در اروپا را دائم می زنه و اون را قبول ندارن. بعد از آن که دسترسی به انرژی روسیه پیدا کرد، واقعا دیگه ترکیه به سر اروپا، کشورهای اروپایی فشار خواهد آورد و اروپا از ترکیه بستگی پیدا خواهد کرد. یعنی میفرمایید آقای سفروف که من میخوام اینو توضیح بدم برای اینکه برای ببینندگانم روشن بشه. الان ما صحبت از دو خط لوله گاز میکنیم، خط لوله که روسیه باش مشکل داره با اروپا به دلیل اینکه گفتن قوانین ضد انحصار در واقع اونجا در اروپا باعث شده اینها نمیتونن چانه زنی بکنن بر سر قیمت گاز و به نظر میاد که روسیه از این قضیه ناخشنوده و نمیخواد وارد چنین فضایی بشه برای راه اندازی. به این دلیل میفرمایید که بحث طرح خط دوم گاز ترکیه رو مطرح کرده که اروپا رو تحت فشار بذاره که اروپا از خواسته هاش دست بکشه و هدف همینه، وگرنه روسیه اعتقاد داره به دنبال این نیست که خط دوم برای ترکیه بکشه. ببینید، به نظر بنده این خط لوله ساخته نمیشه، به خاطر اینکه نه تنها بستگی از ترکیه پیدا میکنه و این الگوی مهمی برای ترکیه در روبرویی اون و حل و فصل مسائل خودش با اروپا پیدا خواهد کرد، از طرف دیگه این پروژه اصلا در مشتوای بعض منافع سیاسی روسیه نیست. شما میدونید که ترکیه یکی از کشورهایی هست که فعالترین کشوری است که علیه سوریه داره فعالیت میکنه و تقریبا جنگ علیه سوریه را پرچمدار اصلی کشورهایی که علیه روسیه، علیه سوریه دارن فعالیت میکنن خود ترکیه است، که این کاملا به منافع استراتژی روسیه نیست و علیه این استراتژی منافع روسیه هست. پس چرا قرارداد هسته‌ای میبنده آقای سفروف با ترکیه؟ ببینید، قراردادی هسته‌ای که با حجم 25 میلیارد دلار به امضا رسید و 4 ریاکتوری هسته‌ای باید بسازه، این یکی از اشتباه استراتژی روسیه هست، چون که کل پول این نیروگاه را که از 4 ریاکتور هست و 25 میلیارد دلار هست خود روسیه باید پرداخت بکنه و در مدت 60 سال باید بعد بازگشت این پول را خودش دریافت بکنه، که حداقل کارشناسان سیاسی اصلا فکر میکنن که با اون لحظه و با اون حالت هیچگاه نخواهد رسید. خب شما گفتید که خط لوله گاز ترکیه راه نخواهد افتاد، همکاری هسته‌ای چطور؟ اینها فکر میکنید اتفاق میفته نهایتاً یا اینها هم شعاره؟ ببینید، برنامه‌های هسته‌ای میتونن کار ساختن نیروگاه‌های هسته‌ای ترکیه شروع شده. الان تقریبا بیشتر از 1.5 میلیارد دلار روسیه خزینه کرده و ببینید این پروژه میتونه پیاده بشه. ولی بعد یه نکته دیگه هم هست که خیلی حساس است. بگذار تصور میکنیم که این خط لوله روسیه ساخت، در مدت 3-4 سال 5-6 میلیارد دلار صرف کرد و این لوله را آماده کرد. وقتی که این لوله آماده شد، اتحاد اروپا
امریکا با ترکیه میتونن یک پیشنهادهایی را بدهند که اصلا ترکیه دیگه نمیتواند از اون پیشنهادها رد بکنه، چون که این پیشنهادها هم به تکنولوژی و هم به سرمایه گذاری و هم به اقتصاد روسیه، هم به وارد شدن ترکیه به اتحاد اروپا و هم لیدر جهان اسلامی شدن ترکیه هم تاثیرگذار خواهد بود. و در اون صورت با هر بهانه ترکیه میتونه جلوی خط لوله گاز روسیه را بگیره. بعد یه نکته دیگری که خیلی جالبه، با این کار روسیه از پارتنر ایران به یک رقیب ایران تبدیل میشه که واقعا این نکته است که به هیچگاه برای ایران خوشایند نیست. و شما میدونید که ترکیه نه تنها رقیب اقتصادی بلکه یک رقیب سیاسی ایران در منطقه هست. و از همه مهم اینه که اردگان که جاه طلبی های نو آسمانی خودش رو داره و اصلا دعوای اون رو داره که در جهان اسلام و حتی در منطقه حرف اول رو بزنه، اون وقت نه تنها میتونه به روسیه فشار بیاوره، نه تنها میتونه به ایران فشار بیاوره، بلکه به کل کشورهای اروپا هم دسترسی پیدا میکنه و این امکانی رو پیدا میکنه دیگه حرف خودش رو بزنه و منافع ترکیه رو پیش ببره. در این صورت آذربایجان هم سر خود رو بالا میبره و منافع آذربایجان هم خیلی در نظر گرفته میشه که این کل وضع منطقه رو خراب خواهد کرد. و یه نکته خیلی مهمی دیگری که اینجا نفته است اینه که واقعا اگر این کار انجام بشه، ببینید، بعد واقعا میشه گفت که تمام مسیری علیه روسیه از طریق ترکیه خواهد شد. کشورهای اروپا، امریکا و حتی کشورهایی که الان پشت پرده هستن، کشورهای اسلامی، از طریق ترکیه و یا با فشار به ترکیه یا از طریق پیشنهادهای جالب تمام انرژی خودشون رو به آن صرف میکنن که این پروژه پیاده نشه. بله. و از همه مهم اینه که ما یک تجربه خیلی تلخی داریم. شما ببینید سال 2006 ایران لوله گاز خود را به ترکیه ساخت و با پول خودش و قرارداد 25 ساله خرید گاز را با ترکیه به امضا رسوند و این لوله گاز را ساخت با سرمایه خودش و اون را آماده کرد. وقتی که این لوله آماده شد و گاز باید به ایران به ترکیه میرسید، ترکیه بعد از این آمادن شدن فشار سر ایران آورد و گفت که ما با اون قیمتایی که شما پیشنهاد میکنید این گاز را نمیتوانیم بخریم. با هر بهانه و دلیلی که کیفیت گاز پایین، بوی اون فرق میکنه این بر اون بر. یعنی ترکیه یک شریکی که نمیتونی اونو پیشگویی کنی. اون شریکی که اصلا منافع خودش رو از هم بالا میگذاره. و من فکر میکنم که روسیه کاملا اشتباه میکنه که چون این یک قرارداد بزرگ اقتصادی رو با یک کشور به امضا میرسونه که این کشور هم عضو ناتو هست و این کشور در سیاست سوریه کاملا علیه منافع روسیه رفتار میکنه و این کشور رقیب ایران و یک پارتنر قوی اقتصادی این روبرویی با ایران است. و اصلا همکاری ها با ترکیه یک نکته هست که حساسیت منطقه را خراب میکنه و وضع و ثبات این کشور را خراب میکنه. و از هم مهم، خود روسیه به یک بلای خیلی بزرگی مبتلا میشه که از اون دیگه نمیتونه بیرون بیاد. و کشورهای غرب واقعا تمام کار را میکنن که این کار تا سرزمین ترکیه انجام بشه و روسیه با خزینه خیلی سنگین این کار را تا اونجا انجام داد. وقتی که انجام داد، در اون وقت شروع میشه عملیات غرب با اسمی یا با عنوان آن که این از این دوله نباید یک قطره گازی روسیه به اروپا برسه. آقای سفر با ما باشید، به شما برمیگردیم. آقای قراقچی، این نکته هم توضیح بدم جالب پس برای بینندگان که خب برشای هر از گاهی آقای دکتر سفروف رو میبینن، جز موارد معدود هست که آقای سفروف با سیاست آقای پوتین جا مخالفت میکنن و در انتقاد دارن بهش. آقای قراقچی، چقدر اون تصویری که ایشون میدن برای شما قابل لمس و قابل باور هست که اگر این پروژه انجام بشه احتمالاً حداقل از منظر صادرات گاز ایران به ترکیه ایران رو ورشکست خواهد کرد؟ چون الان گازی که ایران به ترکیه میده به مراتب گران‌تر از قیمتی است که روسیه در اختیار ترکیه قرار میده. در این قرارداد جدیدم ترکیه تخفیف هم گرفته
از روس‌ها که اگر این اتفاق بیفته، و بعدم گفتن، حالا خودتون هم اشاره کردید که ترکیه عضو ناتو، سر سوریه و هم دیگه با روسیه مشکلات دارن، رقیب ایران هست. آقای قراقاچ، اگه صدای من رو میشنوید، ارتباطمون فکر کنم با اسکایپ. آقای قراقاچ، اگه صدای من رو میشنوید، صحبت‌های آقای سفروف رو شنیدید؟ موافقید با ایشون این خط لوله اجرا نخواهد شد، یا اگه بشه به ضرر کشورهای منطقه و ایران خواهد بود؟ آقای کسکین، پاسخ شما رو بشنویم به همین پرسش. چقدر موافقید با تحلیل آقای سفروف؟ من با تحلیل آقای سفروف، با بعضی از تحلیل های آقای سفروف موافقم، یعنی به این معنی موافقم. این خط ترکی، یعنی ایجاد این خط ترکی، به معنای اینه که معادلات باید در موضوعات قفقاز و آسیای مرکزی عوض بشه. ولی از این منظری که آقای سفروف میگن، ظاهرا باید ترکیه سود بسیاری ببره از این همکاری. چرا مخالفی؟ چرا ترکیه نباید چنین، اگر این ترکیه آقای سفروف توصیف کردن بیشتر منافعش برای ترکیه خواهد بود، چرا نباید ترکیه از این وضعیت استفاده بکنه؟ نه، من اینجا مخالف یا به عنوان موافق حرف نمیزنم، تحلیل ارائه میدم خدمتتون. یه نظر من اینه که اگه این صورت بگیره، باید روسیه سیاست منطقه خودشو عوض کنه، چون که معادلات عوض میشه و از طرفی روسیه خودشو به عنوان یکی از مسیر خطوط اصلی انتقال انرژی معرفی میکنه، اینو دو دستی تقدیم ترکیه میکنه با این خط. این با این نظر موافقم. نظر منه که پوتین هم این موضوع رو میدونه و اینو من به این خاطر یه بلوف سیاسی میدونم و اینو میدونم که بر این باورم که نگرش نخبگان روسی زیاد به ترکیه خوشبین نیست. یعنی اون بدبینی که در ترکیه وجود داره، اون بدبینی در روسیه هم وجود داره. یعنی این مشخص که روسیه ترکیه رو در غرب میبینه، عضوی از ناتو میبینه. در بسیاری از موارد تضاد منافع و عملا درگیری دارن. در آذربایجان تضاد منافع و درگیری دارن، در ارمنستان تضاد منافع و درگیری دارن، در قبرس تضاد منافع و درگیری دارن، در سوریه این تضاد و منافع و درگیری دارن، در کریمه، در زمین مسائل ترکای تاتار اینا درگیری دارن. اینا به این راحتی قابل حل نیست. و روسیه این اختلاف و تضاد حل خواهد شد؟ آیا روسیه تغییرات اساسی در سیاست خارجیش ایجاد خواهد کرد؟ به این خاطر من گفتم که یه مانور تاکتیکیه، یه مانوریه که اساساً قابل اعتماد نیست. چرا؟ که چون که ترکیه این توانایی رو نداره که روسیه رو به عنوان جایگزین برای غرب ایجاد کنه، و روسیه سیاست خارجی روسیه هم این اجازه رو به پوتین نمیده که این کار رو انجام بده. به این خاطر گفتم یه مانور تاکتیکیه. فکر میکنید با این وضعیتی که الان روسیه درش گرفتار هست، سقوط ارزش روبل در قبال دلار و طلا رو شاهد هستیم، فشارهای خارجی و تحریمایی که هست، صحبت هم بر شکل روشن هست که چه فشار اقتصادی رو داره میاره، حتی بحث این هست که احتمالاً در چند ماه آینده در سال میلادی جدید روسیه وارد دوره رکود اقتصادی قابل توجهی خواهد شد، ترکیه میتونه در این شرایط، وقتی صحبت از این شد که سطح همکاری رو به 100 میلیارد دلار برسونن، چنین ظرفیتی وجود داره که یک راه تنفس باشه اصطلاحاً برای روسیه در شرایط فعلی؟ برشک همکاری های تجاری بین روسیه و سوریه وجود داشت، به ترکیه وجود داشته، چه به لحاظ توریسم، چه مثلا صنایع ساختمانی که ترکیه میفرسته، کالای روسی، صرف نظر از اینکه خط گاز راه بیفته یا نیفته، کالای روسی در بازار ترکیه چقدر خریدار داره، چقدر مردم علاقه نشون میدن نسبت به کالای روسی؟ ببینید آقای دهقانپور، نظر منه که ترکیه میتونه یه فضای، یه عامل مثبتی باشه، اما ترکیه نمیتونه عامل تعیین کننده و یا یه عنصری که بتونه
اقتصاد روسیه رو نجات بده این توانایی رو نداره ترکیه. ببینید نظر من اینه که راه نجات روسیه ارتباط خوب با ترکیه نیست. یه رأیه ترکیه روسیه پوتین نظر منه که از قرن بیستم تجربه درستی تحلیل درستی نداره. نظر منه که اگر روسیه میخواد اون توانایی فرهنگی، اون توانایی تاریخی، اون توانایی ژئوپلیتیک انرژی خودشو به فعل برسونه و تبدیل یکی از قدرت‌های برتر و تعیین کننده جهان بشه و خودشم از بحران‌های اقتصادی اجتماعی نجات بده، راهش مشخصه. راهش احترام به قوانین بین المللی، احترام به ارز زمین همسایه‌ها و روابط خوب با غرب و در داخلم ایجاد یک فضای دموکراتیک و حقوق بشر. این میتونه روسیه رو نجات بده. بله. روسیه با درگیری با غرب، با تضاد با غرب، با اختلاف با هم، ببینید از گرجستان شروع شده، حالا اوکراین ما میبینیم. این روسیه که نشانگر یه سیاست ایریدنتیس، نشانگر توسعه طلبانه به نفع روسیه نیست. روسیه نظر من اینه که روسیه تصمیماج مثبتی در منطقه نداره. ببینید آقای دهکانپور، در سال 2009 که جنبش سبز وجود داشت، تو جنبش سبز اون خیابان ها چی میگفتن؟ مرگ بر روسیه میگفتن. انسان ها مرگ بر اسرائیل، مرگ بر آمریکا نمیگفتن، مرگ بر روسیه میگفتن. چرا این بدبینی در ترکیه هم وجود داره، این بدبینی در ایران هم وجود داره، این بدبینی در خاورمیانه هم وجود داره؟ روسیه باید موضع خودشو در زمینه حقوق بشر، در زمینه دموکراسی، در زمینه ارتباط با غرب، ارتباط خوب با همسایگان، بله، احترام به ملت ها، احترام به رابطه ملت ها، این زمینه رو مشخص کنه. ارتباط با دیکتاتورها، تقویت برای کشورهای آنتی دموکراتیک و توتالیتار، تاریخا به نفع روسیه نبوده و از این بدن به نفع روسیه نخواهد بود. ارتباطش با ترکیه برمیگردیم به شما، حتما میدونم حتما مطلب دارید. آقای سفروف، واکنش شما رو خیلی کوتاه بشنویم، میخوام بحث رو وارد یه حوزه دیگه هم بکنم. ترکیه میتونه در این شرایط راه تنفس باشه برای آقای پوتین با توجه به فشارهایی که الان تجربه میکنه؟ خود شما به شکل در مسکو هستین، حتما اطلاع دارید از تاثیراتی که کاهش ارزش روبل داشته، اگرچه بانک مرکزی روسیه تلاشایی رو انجام داده که نرخ بهره رو بالا ببرن، ولی این تأثیرات روی زندگی مردم روسی در گزارش‌ها کاملا محسوس هست. ترکیه چنین توانی داره که یک فضایی باز بکنه در این ارتباط با توجه به اینکه همه دنیا حداقل بخش عمده از اقتصادهای بزرگ اروپا و آمریکا اینها رو برگردوندن از ترکیه، از روسیه؟ نه، فکر نمی‌کنم که واقعا ترکیه میتونه در این موضوع کمک بکنه به روسیه. ببینید الان ترنوور بین روسیه و ترکیه اینه که تقریبا 70% صادرات از طرف روسیه به ترکیه انجام میشه و تقریبا 30% صادرات ترکیه به روسیه. شاید شما تعجب بکنید، ولی واقعا کار، وضعیت کار الان امروز اینجوریه. در روسیه که خیلی جالبه، صحبتتون یادتون نره، در روسیه کالای ترک چقدر خواهان داره، چقدر مشتری داره؟ اشاره کردن وضعیت در ترکیه نسبت به کالای روسی چطوره؟ درسته، ولی این اصلا سبزیجات و میوه و بعضی لباس‌های معمولی مردمه و قسمت دومی که یکی از عامل حضور ترکیه در بازار روسیه هست، این موضوع لباس و واقعا و توریسم با ترکیه هست و این تقریبا در مجموع بیشتر از 12-13 میلیارد دلار نیست، ولی از لحاظ تکنولوژی و فروش انرژی و ساختار پروژه‌های بزرگ الان واقعا صادرات روسیه به ترکیه به مراتب بیشتره از آن که واردات از ترکیه به روسیه باشه در حجم پولیش اگر این رو به نظر بگیریم. و من فکرم اینی که به نظری بنده از حالت مشکلی که الان روسیه به اون گرفتار شده، ترکیه میخواد
نهایت استفاده خود را داشته باشه. در این حالت میدونه که روسیه به همکاری بیشتر نیاز داره و این پیشنهاد را به روسیه کرده. آقای اردگان میدونه که اگر این خط لوله و همکاری بیشتر با روسیه باشه، یک الگوی خیلی مهمی دستش پیدا میشه که در فشار با غرب و آمریکا جایگاه خودش رو محکم و معین و مشخص بکنه و به خود یک در اطراف خودش یک دنیای بسازه که حرف ترکیه حرف اول باشه. ولی من مطمئنم که در اولین لحظه ای که وقتی که اتحاد اروپا مجبور میشه بعد از این کارا ترکیه را به عضویت خود بپذیره و واقعا به اون هدفهای خودش ترکیه برسه، در اون صورت ترکیه به راحتی روسیه را ویل خواهد کرد. یعنی میفهمید که اردوغان هم در واقع تلاشش این هست که اتحادیه اروپا رو مجاب بکنه به اینکه سرعت ببخشن به پیوستن به اتحادیه اروپا. یه نکته که آقای سفروف من بخوام خیلی فشرده بهش اشاره بکنید، این کنفرانس خبری بود که آقای پوتین داشت و خود شما اونجا سوال کردید از رئیس جمهوری روسیه، از ایشون پرسیدید که من رو از این جهت میپرسم که الان بحث بر سر این است که قراردادهای بسته میشه، وعده داده شد که روابط با ترکیه سطح تجاریش به 100 میلیارد دلار برسه، شما الان بسیار بدبین هستید، آقای کسکین صحبتاشون رو شنیدیم خوشبین نیستن که چون چیزی حتما اتفاق بیفته، همین بحثا در مورد ایران هم مطرح شده، انتقادی بود که در سوال شما هم انعکاس داشت که دولت پوتین وعده داده بود که روابط با ایران رو گسترش بده و چنین چیزی اتفاق نمیفته. پاسخ آقای پوتین برای شما واقعا قانع کننده بود؟ من در پاسخ آقای پوتین نسبت به پرسش که شما از ایشون مطرح کردید جواب قانع کننده نشنیدم که چرا روابط دو کشور، آیا اینکه تحریم ها فاکتوری هستش یا اینکه دلایلی بیارن برای اینکه در طول زمان مشکل، شما اشاره کردید به سفیر، واقعا مسئله سفیر مانعه برای اینکه این روابط گسترش پیدا نمیکنه؟ نه واقعا این اشتباه بود، این صحبت علکی بود که واقعا من نباید میگفتم. حرف اصلی من این بود که من از اون شروع کردم، اگر یادتون باشه با جناب آقای پوتین پیش یادآور شدم که سال گذشته در همین تالار شما از اون شروع کردید که ایران کشوری همسایه ای ماست، ایران کشوری که ما روابط اصولی با این کشور خواهیم داشت، ما در همه مسیر و در همه سمت ها توصیه همکاری را خواهیم داشت و این انتخاب اصولی ماست. ولی یک سال از بین گذشت، واقعا چیزی در بین نیومد، چیزی هیچ نتیجه رو ما نداریم، واقعا ترناور دو کشور داره افت پیدا میکنه و روسیه را نه به سازمان همکاری شانگهای دعوت میکنید، نه عضو اتحادیه یوراسیا شده، در پروژه های انرژی که روسیه حضور داره اصلا از ایران خبری نیست. چرا اینطوره به نظرشون؟ ببینید من میخواستم ببینید در اینجا ستون پنجم در روسیه، غربگراها، اتحادیه اسرائیل هایی که اینجا خیلی نفوذ دارن و اصلا مهم اینه که جناب آقای پوتین در موضوع شرق متاسفانه و این پرسش هم نشان داد که در کیف جناب آقای پوتین در رابطه با ایران هیچ یک پیشنهاد مشخصی نیست. ببینید وقتی که آقای پوتین میگه که ما تو روابط را در همه موضوع توصیه خواهیم داد با ایران، ولی بانک مرکزی روسیه با بانک های تجاری فرمایش میده که با ایران نباید کار کرد و دیگه جناب آقای پوتین میگه که ما باید این روابط رو توصیه بدهیم. واقعا شما میدونید که سالیان سال داره مذاکرات میشه که کالا را با ارزهای ملی باید انجام بده، این انجام نمیشه. آقای سفر رو خیلی کوتاه میخوام اشاره بکنید برای اینکه من میخوام بحث رو سریع بتونیم با آقای قراقاجی هم دنبال بکنیم، چقدر از اون چه که الان صحبت کردی این واقعیت حاکی از این هست که گفتید روسیه به وعده هاش در مورد توسعه روابط با ایران عمل کرده؟ آیا اون چه که ما الان در مورد ترکیه میبینیم یک چرخش هست که روسیه تصمیم گرفته بین ایران و ترکیه، ترکیه رو انتخاب بکنه و روی ترکیه بیشتر سرمایه‌گذاری بکنه و چه تصویری از آقای پوتین در جامعه جهانی انعکاس پیدا میکنه؟ رهبری که وعده میده به کشورهای همسایه‌اش و به این وعده ها نهایتاً عمل نمیکنه؟ نه اینجا فرق میکنه، واقعا ترکیه اولا که ایران نیست، ایران ترکیه نیست، ایران به هر حال زیر فشار تحریم هاست و همکاری ها با ایران باعث فشار به طرف روسیه هم خواهد شد. یکی از عاملی که بانک ها نمیتوانند کار بکنن، چون که سیستم بانکی و فایننس روسیه خیلی پیوست است با سیستم بانکی فایننس اروپا و جهانی و بنابراین اونها میتوانند فشار عمیق روی روسیه فشار بیاورند. ولی در موضوع ترکیه قضیه فرق میکنه، چون که ترکیه عضو قسمت اروپا هست،
ترکیه عضوی اصلا مال غربی ها هست و ترکیه یک بازنگری شناخته شده غرب و امریکا و اروپا هست. بنابراین همکاری با ترکیه میتونه تنها در مانورهای مختلف و بازیهای تکتیکی استفاده بشه و علاقمندی آقای پوتین هم اینه که با این اقدام یک نوع وریانت آلترناتیو رو میتونه داشته باشه، ولی ما گفتیم که یک قسمت این کار فکر شده و قسمت‌های اصلی آن خوب و منطقی آن فکر نشده و انجام نشده و روسیه خودش رو فریفته و وابسته ترکیه خواهد کرد و از طریق ترکیه تمام امکانات روسیه زیر سوال، امکانات انرژی روسیه زیر سوال. آقای سفروف این اشاره کردید، من می‌خوام این حتما روشن بشه قبل از اینکه بحث با آقای قراقچی 4-5 دقیقه بیشتر نموده، خیلی کوتاه یک دقیقه پاسخ بدید که شما بارها به شکل در این برنامه اومدید به اشکال مختلف از سیاست آقای پوتین دفاع کردید، الان این تصویری که صحبت شد ایشون به وعده‌اش در مورد ایران عمل نکرده، اعتقاد دارین که در مورد ترکیه هم چنین اتفاقی نخواهد افتاد؟ برای شما برشه که در مسکو هم هستید و این مسئله دنبال میکنید، چقدر دفاع از این سیاست ها الان سخته وقتی با رهبری روبرو هستید که به وعده هاش عمل نمیکنه و شاید احیانا داره استفاده ابزاری میکنه از کشورهای همسایش؟ نکته آخری که میخوام بگم در این موضوع این بود که واقعا جناب آقای پوتین 7 دقیقه وقتی که پاسخ داد به سوال بنده صحبت‌های حاشیه‌ای را انجام داد و هیچ یک پیشنهاد مشخصی در صحبت ایشان نبود. همه احساس اونا داشتند که ایشان زیر فشار سوال ما قرار گرفته بود و یه چیزی نداشت که جواب ارزشمندی داشته باشه، ولی یک چیزی خیلی جالب و خیلی مهمی را ایشان عرض کردند. اونا گفتند که ما در جستجوی حل و فصل توصیه همکاری با ایران هستیم، ما حتما این همکاری ها را توصیه خواهیم داشت. حرفا رو مدت هاست میزنم، فقط بخوام یه بار دیگه این رو روشن بکنم، شما اعتقاد دارید که مشکل سفیر نیستش؟ پس چون خودتون مشخصا گفتید که مسئله سفیر باید عوض بشه. ببینید، ما گفتیم که باید رفرم و دیگرگونی سفرا و رایزنی های تجاری رو باید عوض کرد. ما گفتیم که یکی از معیارهایی که فعالیت سفیر و رایزنی بازرگانی کاری اون فعالیت اون خوب یا بد به داده بشه باید افزایش ترنوور این دو کشور باشه. بسیار. الان در فعالیت سفرا و رایزنی بازرگانی این چیز نیست. من منظورم این بود، نه سفیر روسیه در تهران که واقعا در یک جای خالی من ایشان رو خیلی ناراحت کردم. بسیار خوب. آقای قراقچی، ما ارتباط اسکایپمون چند بار قطع شد، 2-3 دقیقه بیشتر هم به پایان برنامه نمونده، میخوام پرسش رو با شما هم در میون بگذارم که تصویری که خود شما در ترکیه وقتی نشستی به تحولات منطقه و بین المللی نگاه میکنید، تصویری که از پوتین در ذهن شما نقش میبنده، شما گفتید که زمینه ها برای همکاری استراتژیک وجود داره، ولی رهبری که نمونه هاشو داریم میبینیم در کشور مختلف به وعده‌اش عمل نمیکنه، چطور میشه خوشبین بود به روابط تجاری و اقتصادی با چنین کشوری و چنین دولتی؟ من البته با این تحلیل موافق نیستم. اینجوری باید قبول کرد که دیدار پوتین از ترکیه به عنوان نمادی از پیشروی روسیه از شمال به خاورمیانه استش. از طرف دیگر در طی چند سال اخیر دولت روسیه سیاست آمریکا را در تمام دنیا به چالش کشیده است. الان با یک حرکتی که از طرف دولت عربستان سعودی و آمریکا جهت ضعیف کردن کشور ایران و روسیه و همون ونزوئلا انجام گرفته، نمیشه همینجوری تغییر عقیده داد. ما باید قبول کنیم که طی چند سال اخیر پوتین به عنوان بزرگترین رهبر دنیا شناخته شده است. ما در خیلی در شبکه‌های اجتماعی دیدیم که پوتین با تمام رهبران قبل داره اونا رو به بازی گرفته، به چالش گرفته است. قراقچی، این بزرگترین رهبر جهان که ازش اسم برید، واحد پول ملیش داره به بی‌ارزش‌ترین صد در تاریخش میرسه. این خب این یه پروژه‌ای هستش از طرف عربستان سعودی که متأسفانه میشه گفت که تماماً یه ابزاری است از طرف دولت آمریکا در جهت تضعیف کردن کشورهای مستقل انجام شده. این به نظر من یک میگذره، این خواهد گذشت. این به طورش گفتم به خاطر اینکه کشورهای مستقل مثل ایران و اندونزی و روسیه رو
از لحاظ مالی شکست داد، در حالی که باید قبول کنیم کشور روسیه اوستیای شمالی رو الحاق کرد، در تمام دنیا شبه جزیره کریمه رو الحاق کرد، در تمام دنیا میتونیم بگیم که اقدامات روسیه طی سالهای اخیر تمام مواضع غرب رو به چالش کشیده است و این یه گذراستش به نظر من عید چند ساله یاد در کوتاه مدت ما باز شاید خواهیم بود که روسیه مثل قبل به عنوان یه چشپری در مقابل حملات غرب و توطئه‌گری های غرب حتما خواهد ایستاد و این با کمک ایران خواهد بود، با کمک کشورهای دیگر مستقل خواهد بود. یه چیزی چین هم گفته، جمهوری خلق چین هم گفته که من از لحاظ اقتصادی در کنار روسیه خواهم بود، چطوری که در مورد اوکراین هم در کنار روسیه بود. سپاسگزارم آقای قراقاجی. ممنونم. البته این واقعیت هم وجود داره که الان مردم، آقای سفرف هم حتما اینو میدونن که در روسیه وام مسکنشون نمیتونن پرداخت بکنن با این بحرانی که الان وجود داره. تشکر میکنم از هر سه شما، آقای دکتر رجب سفروف، آقای دکتر قراقاجی و آقای عارف کسکین، برای شرکتتون در برنامه امشب. موضوع برنامه پنجشنبه چهارشنبه افق، پاپ فرانسیس راهب یا رهبر انقلابی است، مهمان ها کشیش امید مولودی، فرید یاسینی و احمد رأفت.